نزدیک به 6 ماه از آغاز حملات شیمیایی به مدارس دخترانه می گذرد. حملاتی که تداومی گسترش یابنده داشته و با این حال نه مقام‌های دولت و مجلس و نه پلیس و نه نهاد امنیتی هیچ متهم یا مظنونی را معرفی نکرده و حتی مانع تداوم آن نیز نمی شوند. درود، من رضا اکبانیان با برنامه دیدگاه همراه شما هستم. در فقدان حمایت نهادهای سیاسی و امنیتی از دانش آموزان، خانواده‌ها خود کمر همت بر میان بسته و در برخی شهرها در اطراف مدارس کشیک می‌کشند مبادا دخترانشان هدف حمله قرار بگیرند و مسموم شوند. شورای هماهنگی تشکل‌های صنفی فرهنگیان نیز در بیانیه هشدارآمیز تأکید کرده در صورتی که حملات شیمیایی بلافاصله متوقف نشود و با آمرین و عاملین این جنایت هولناک برخورد قضایی عادلانه نشود، از تمام پتانسیل خود برای مقابله استفاده خواهیم کرد. همکارم نیکی محجوب، خبرنگار ایران اینترنشنال از لندن، تحولات مدارس ایران و نکات بیانیه تشکل‌های صنفی فرهنگیان را مرور می‌کند. شورای هماهنگی تشکل‌های صنفی فرهنگیان ایران یه بیانیه دوباره داده در مورد همین حملات شیمیایی که داره در مدارس انجام میشه. اتفاقی که افتاده اینه که خب امروز تا پیش از ساعت 1 بعد از ظهر تعدادی از مدارس در سنندج دوباره مورد حملات شیمیایی قرار گرفتن و بر اساس گزارش‌ها 20 از این دانش آموزان مسموم شدن. شورای هماهنگی الان اومده در این بیانیه‌اش اشاره کرده به تشکیل کمیته‌های مردمی برای حفاظت از دانش آموزا در برابر حملات شیمیایی و از اون ور گفته که دانش آموزا خط قرمز معلمان و اگر این فاجعه انسانی همچنان ادامه داشته باشه در خیابان پاسخ داده میشه. از اون ور از سربازا و نیروهای پلیس هم خواسته که اونایی که البته دستشون به خون مردم آغشته نیست و بوی از انسانیت بردن بیان و مراقب این دانش آموزان باشن. نکته دیگه اینه که خب ما داریم می‌بینیم که خانواده‌ها دارن جدا جدا برای حفظ امنیت عزیزان و جگرگوشه‌هاشون مثلا در زنجان اومدن جلوی مدارس شیفتی میشینن تا بچه‌هاشون برن مدرسه و برگردن. در تهران هم این تلاش صورت گرفت که بعضی از خانواده‌ها اومدن ولی خب نیروهای لباس شخصی در هر حال اونا رو تهدید کردن و جلوش رو گرفتن. اما الان با اعلام اینکه خب شورای هماهنگی گفته این کارو می‌خواد انجام بده، هم کمیته‌های مردمی هم زنجیره‌های انسانی برای حفاظت از دانش آموزان، یک رویه متفاوتی خواهد شد. یعنی عملاً باز هم نهادهای مدنی دارن میان برای مراقبت و حفاظت از دانش آموزانی که آینده ساز ایران هستن و خانواده ها هم دارن در این راه همکاری میکنن، چون تا پیش از این خانواده ها احساس میکردن به شکلی تنها موندن، اما الان با همراهی فعالای مدنی و فعالای سیاسی این وضعیت و رویه عوض داره میشه و میدونیم که خب شورای صنفی تا حالا چندین و چند تجمع برگزار کرده گسترده و این یک تهدیدی است که شاید بتونه جلوی حملات شیمیایی به دانش آموز را بگیره. در دیدگاه برای بررسی بیشتر این موضوع با آسیه امینی، تحلیلگر مسائل اجتماعی از نروژ همراه می شویم. خانم امینی سلام، خوش اومدید به دیدگاه. حملات شیمیایی به مدارس تقریبا 6 ماه میشه که ادامه دار شده. با این سطح از درگیری و استمرار فکر میکنید چه هدفی پشت این حملات پنهان باشه؟ سلام خدمت شما و همه کسانی که این برنامه رو میشنون. به قول شما 6 ماه گذشته و اتفاقا در این 6 ماه ما هرگز نه پیگیری، نه شفافیت و نه توضیح در واقع مشخصی در مورد اهداف این حملات شیمیایی یا در واقع محتوای این که در واقع مسئولیت پذیری اون از طرف افراد یا سازمان‌های مشخص مواجه بودیم. بنابراین همه آنچه که تا کنون گفته شده حدسیاتی هست که بر اساس مشاهدات و مستندات موجود وجود داره. مستندات موجود یعنی این که ما از یک طرف در یک طرف ماجرا دانش آموزان دختر رو داریم که به طور سیستماتیک و برنامه ریزی شده و مداوم مورد این حمله ها قرار میگیرن و از طرف دیگه هیچ اراده‌ای رو نمیبینیم که بخواد این رو پیگیری بکنه. بنابراین هدف باید اینجا حد زده بشه که در واقع مسئله دختران
زبان دانش آموز و محیط های آموزشی اونها یعنی مدارس هستند. بنابراین باز باید حد زده بشه که تنها هدفی که میتونه اینجا مورد نظر بشه توقف حضور دختران دانش آموز در فضاهای آموزشی هست. بنابراین تا وقتی که ما با مسئولیت پذیری کسانی که این جنایت رو مرتکب میشن روبرو نشدیم باید بر همین حدسیات و بر اساس مستندات تحلیل رو پیش ببریم. خب نوع مواجهه آموزش و پرورش و مجلس و نهادهای امنیتی با این حملات رو چطور ارزیابی میکنید؟ فکر میکنید آیا با سطح و عمق وضعیتی که توی مدارس ایجاد شده نسبتی داره؟ ببینید انتظار اگر شما در واقع در یک موقعیت مسئولیت پذیر یک حکومت طرف بودیم تا کنون باید نه تنها کسانی که این حمله رو انجام میدن دستگیر میشدن، باید به خانواده ها پاسخ داده میشد، باید خسارت های موجود جبران میشد، که مهمتر از اون باید به افکار عمومی جواب داده میشد که چرا چنین اتفاقی داره میفته. و در حالی که ما داریم میبینیم نه تنها نهادهای مسئولی که حالا شما چند تاشون رو نام بردین غیر از حرف زدن کاری کردن، بلکه عملا ما نمیبینیم که اراده‌ای برای متوقف کردن این حمله ها وجود داشته باشه. بنابراین تنها چیزی که باید گفت اینه که نه تنها کافی نبوده که اساسا کاری صورت نگرفته از طرف اونها. از روش برخورد خانواده دانش آموزان چه استنباطی دارید خانم امینی؟ اینکه خودشون اطراف مدرسه ها تجمع میکنن تا از آسیب های بیشتر به بچه‌هاشون جلوگیری کنن برای شما چه پیامی داره؟ ببینید ما از روزهای اول هم من و هم در تحلیل برخی از تحلیلگران دیگه هم شنیده شد که خطابمون به مردم این بود که متاسفانه مردم ایران مردم تنهایی هستند. به دلیل سرکوب جامعه مدنی نمیشه انتظار داشت که اونها خیلی فعالانه عمل بکنن، کما به اینکه به هر حال شورای صنفی ما امروز دیدیم که در پی بیانیه‌های قبلیشون باز هم بیانیه‌ای دادن. ولی مسئله اینجاست که ما جامعه مدنی فعالی که بتونه مستقلانه فعالیت بکنه نداریم. قوه قضاییه‌ای که ازش انتظار داشته باشیم مدعی العموم یا دادستانی بیاد این وسط و از حقوق مردم و دانش آموزان دفاع بکنه نداریم. دولتی که ازش انتظار داشته باشیم امنیت مدارس رو طبق قانون طبق وظیفه‌ای که بهش محول شده تضمین بکنه نداریم. بنابراین در این خلأ موجود فقط همین پدر و مادرها هستند، مثل انجمن اولیا و مربیان مدارس، مثل پدر و مادرهای عادی که باید جمع بشن و دور هم و ببینن که این خرد جمعیشون چطور میتونه از بچه‌ها و دخترانشون در مدارس حمایت بکنه. اتفاقی که در زنجان رخ داد ما دیدیم به طور شیفتی مادران دور مدرسه حلقه زدن نشستن و امنیت بچه‌هاشون رو شخصا به عهده گرفتن. این میشه گفت که شاید تنها راه موجود، بهترین راه الزاماً نیست، ولی شاید تنها راهی هست که عملاً میتونه خیال پدر و مادرها رو رعایت بکنه که ممکنه بتونن مراقبت بکنن از مدارس. ولی همونطور که گفتم این بهترین راه نیست، برای اینکه به هر حال مسئولیت قانونی مراقبت و حفظ امنیت و تامین امنیت دانش آموزان با نهاد دولت و نهاد آموزش و پرورش هست که متاسفانه همونطور که گفتم ما شاهد برخورد مناسبی از طرف اونها نبودیم. خب شما اشاره کردید که دولتی نداریم طبق وظیفش امنیت دانش آموزان رو تأمین کنه. همین امروز هم شورای هماهنگی تشکل‌های صنفی فرهنگیان بیانیه‌ای داده و خواهان تشکیل کمیته‌های مستقل و مردمی حفاظت از مدارس به ابتکار پدر و مادرها و در ارتباط با معلم‌ها و دانش آموزا شده. درباره این بیانیه چه نکاتی دارید؟ فکر می‌کنید پیوستن نهادهای مدنی مثل شورای هماهنگی به خانواده‌های نگران چه تأثیری بر تحولات مدارس خواهد گذاشت؟ این شاید مهمترین و مؤثرترین اتفاقی بوده که تاکنون رخ داده. یعنی اینکه تاکنون که فقط خود خانواده‌ها بودن با دست خالی و اینکه تصمیم بگیرن دخترانشون رو مراقبت بکنن در خانه و به مدرسه نفرستن که یک آسیب، یا اینکه به مدرسه بفرستن و خطر این در واقع حمله ها رو بپذیرن. بنابراین تنها نه
نهاد صنفی که شاید بشه گفت در کنار خانواده ها بوده، همین تشکل شورای صنفی معلمان و فرهنگیان بوده. و به نظر من مهمترین وجهی که در این بیانیه اخیرشون مشاهده میشه این هست که از ابزار خیابان به عنوان راه مبارزه و شاید بهتر بگیم راه دفاع از امنیت دانش آموزان استفاده بکنن. به نظر من این یک هشدار یا تهدید نیست، این تنها راه دفاع هست که باقی مانده. این که از خیابان استفاده بشه برای این اعتراض و نشان داده بشه که مردم نسبت به سرنوشت آموزشی و تأمین امنیت دختران جامعه، همه مردم نه فقط پدر و مادرهای اونها، مسئول هستن و نگران این موضوع هستن. بنابراین فکر میکنم شاید مهمترین وجه این مسئله، مهمترین وجه این بیانیه این موضوع بوده، یعنی اینکه بخوان از خیابان استفاده بکنن برای نشان دادن اعتراضشون به سکوت حکومت و شاید به نوعی مداخله در این امر. و از طرفی این یک نوع به نظر من دعوت از عموم مردم هم هست برای پیوستن به پدر و مادرهای نگرانی که این روزها شاید مهمترین دغدغه‌شون حفظ امنیت دختران دانش آموزشون هست. سوال عمده خانواده ها و چه بسا افکار عمومی اینه که این حملات تا کی قرار ادامه پیدا کنه؟ در پاسخ به این سوال چه فرضیه‌هایی رو میشه مطرح کرد خانم امینی؟ ای کاش پاسخ روشنی برای این سوال وجود داشت و اون پاسخ روشن این بود که این متوقف میشه، ولی واقعیت اینه که 6 ماه گذشته و هیچ کس نتونسته نه علتی نه سرچشمه ای نه در واقع هدف‌گذاری مشخصی از این موضوع پیدا بکنه و ارائه بده. بنابراین فقط باید گفت که به نظر میرسه این حمله ها که سازماندهی شده هست و حکومت با سکوتش در اون مداخله کرده و ازش حمایت کرده ادامه خواهد داشت تا وقتی که مردم پا پیش نگذارن و باعث توقف اون نشن. سپاسگزارم از شما آسیه امینی، تحلیلگر مسائل اجتماعی از نروژ. من رضا اکوانیان از طرف خودم و علیرضا روشن تهیه کننده این برنامه از شما تشکر می کنم.